چرا الان ساعت چنده؟ تو با ما چند قرار داشتی؟ او قرار گذاشتی تو قرارشو بریم قبرستون. خب الان مفصل ما قبرستون هم بریم، تو الان میومدی امرامون؟ آه. خب الان تو اینجوری میخوای بیای؟ خب تو قرار نشد که همان فیلم بگی، تو قرارشو از قبرها فیلم بگیری. خب اون یه پارت دیگه هست، اول شد قرار شد ما از تو بیرم با تو صحبت کنیم و فیلم بگیریم. خب الان نه لباس ها میار چند دقیقه حساب بدیم. خب الان نمیشه بیاریم تو؟ خب بیان تو خود دیگه، بیان تو برو لباس ها تو که میاره؟ حالا میار خب نگیدن. خب برو بالا از چشم اگه خوب آمو خیلی زاینده خدا آبکی تیپ اصلی چجوری مگه؟ برو بالا، شما برو، شما برو استدعا میکنم. الو امیر هستش نیستا؟ من تو خونه هستم، تو خونه. آه رفکارت نداشته. اوهی ثبت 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 بیرم از که چون کنیم اولاش عذیت کن، دنبال جهر برو، دنبال ارازل و باشی تو این برباری جهر بکن، او برباری جهر بکن. اوزای عل زندان برو، اطلاعات برو، آگاهی برو، کتک بخور، فوش بخور، آخرش این فایده ای ندارید. من همزمان که زن صدیم، همزمان که زن صدیم هم موتور رو دادیم دست یک کلافیقا همون رفت بود کیف قاپی باش، موتور زیر پای ما بود، معمول گذاشت دنبال با ما با این هستیدیم تیزی که قدم بود 35 کیلومتر هم های معمول ها رو دووندیم. خلاصه گرفتن اون نگرفتن اون دیگه با الگانس پیچیدن جلو اون گرفتن برامون زدن کیف قاپ و اخواز و اینا. خلاصه ای بگم که باز ما یه شب محرم دیگه نشسته بودی داشتیم قیلون میکشتیم، ما هم روشن که دیدیم دردیم شیشه کامل اومد رو سرمون پایین با قمه زد از شیشه رفتم رو سرمون پایین، رفتم دم درد نمیشه سفتاد تا دم با قمه و اینا دم درم در شکوندن اومدن تو پریدم اون فرار کردم رفتم اینا رو اون برام گله مینداختم. منم از ترسم از یه بلندی شاید 3-4 متر بود، از ترس گلو اینا مستقیم با پا پریدم پایین، موزک پام پرید بیرون، حسابش کن تو سر کوه تو پایین 20 مترم تو فوش میدادم. شب محرم و پاتوق و بساط اینا 80 تا الی 90 رفیق بودیم، یعنی تو 3-4 تا خونه همسایه‌مون شد پر موتور، حدود 80-90 تا کلتف فلتف درست کردیم، قمه و سوزنی و یعنی هر چی اسلحه بود برداشتیم. همتونم گفتم همتون چپیه پیچ، یعنی از پیر جوون بچه بزرگ همه رو زدیم تیکه پاره کردیم. اما حدود 18-19 تا ماشین آتیش زدیم همون شب. خلاصه همش این محرم ویساب سعدی پا بگیره.
محرم چه رفتی داره من؟ شما دعوا خودتون دعوا نکردین خودتون؟ دعوا کردیم خب، کلن محرم که میشه اینکه میشه چل قنپزون. ای سر منو بخوری، ایلی از فکر نزن. محرم که میشه اینجی میشه چهل قمپوز اون، هر کی برای خود چه ادعایی میکنه، هر کی برای خود چه قمپوز بازی در میاره، هر کی زخم خالش بیشتر باشه قمپوزش بیشتره، ادعاش بیشتره. بله تو شیراز جا افتاده، به قول گفتنی کفش سخت بکنن باشون روش کل قدی بذارن، یو یه شمایل خاصی اولمپیک خلویا. تو اولمپیک خلویا چی مهمه؟ طول ریش کل قدی و مدل مو، مدل تیزی، اینا همش تاثیر داره. 15 نفر اومدن چپیه سفید و زرد گردنشون بود، با ریشهای بلندی بود، پیرن مشکی تنشون بود، تمام کفشای اسپورت شلوار لی. بچه پایین شهر هم حتما باید باشی ها، یعنی بچه بال باشی کارت نمیشه. یه فرهنگ خلویی خاصه شیراز. شیراز همه میزنن برای محرم که همه هستن، همه عشق قمپازی دارن، همه کارت گرقتشونه، همه پشتوانه فرهنگ و ادب شیراز اقدر محکم هست که اینا نتونن خرابش کنن، ولی اهمیت شهر راحت میرزن. امام حسین اینا آدمای کمی نیستن، ابوالفضل اینا آدمای کمی نیستن، حضرت زهرا، حضرت زینب، این آدم های کمی نبودن. وفاداری ابوالفضل شاخصش میکنه، نگه شمشیر زن شد صحرای روز محشر، زن و بچه های مردم جیغ میزدن، فرار میکردن، تا یه وقت دیگه یه هر چی از راه رسیده بود با تیغ موکدبوری با دعوا میکنه، نمیدونم تیزی تو جیبش میزنه، از دماغ ریش میذاره. عید قنبوزا خون حسین قسم سلام، همشون یکی کار همشون هست، فرقی هم نمیکنه شما معلم باشه یه چیز باشه. فقر فشار میاره به جوانا، بافته قدیم واقعا مشکل سازه. این کوچه پس کوچه ها رو نگاه نکنید، خیلی عالم داده بیرون، ولی قدی که جاهل داده بیرون عالم نداده. محله حساب شکر ماد، مثلا تو پنجم ابتدایی من کارنامم بیارم، حتی تو دوم راهنمایی اینا اصلا 1975 هم ندارم، همش 20 بوده. منتها دیگه پدرمون معتاد شده اینا، یعنی اولین روزی شدگی ما برگشتیم به خلوی و خالکوبی و اینا، نشستیم پای مجلس تهریاک کشی و داشتیم تهریاک میکشتیم، روپامون هم داشتیم خال میکفتیم. هده بوامون در اومد تو واردید، بابا خال میزنی؟ گفتم ما تریاک میکشی؟ گفتم بابا یه 100 تومنی بده قرضمون. 100 تومنش دادیم، یعنی هم موقع نزد تو پوزمون، نترسندمون، چون همیشه محله ای که جور اصلا هیچ که به هیچ کنی بیبند باره، این هر که اومد توش خاناخا به جوی بد کشیده میشه، به روی بد کشیده میشه. لال بیشتر از 90 تو بیشتر از 90 شاید هم بیشتر از 100 لو من داشته باشم. دو بار تو کل ایران شدم بهترین تازیخون کشوری، یعنی بهترین تازیخون جوان کشوری اعلام شدم. من دیگه بس که دیگه
چیز نداریم، نه همه شیدم تو انبار. میدم فایده ای نده، این همه داریم پس خرم داریم هممالی میکنیم، هیچ لوها هم علکی برای ننه مونده دارم، به هیچ درد اونم نمیخوره. لوه یاد بلدیمان، دیپلم افتخار، اینه که با حضور خود در مجلس سرور و سالار و شهیدان حضرت آقا عبدالله آل حسین را رونق بخشیده اید. دیپلم افتخار، هنر، هنر دمیدن رو تعهد در کالبد انسان هاست. هنرمند گنامی جناب آقای علی اصغر فلانویسان، ده بزرگی. بنابر رأی هیئت داوران، دومین جشنواره تئاتر زندان‌های استان فارس مقام اول بازیگری به خاطر بازی در نمایش رویای من به شما اهدا می‌گردد. اینا همش کاغذ. به درد نخوره، موقع به درد نخوره چه فایده؟ هزار تا شاید من میگم همه شیدم تو انبار، خدا شاید شاش کسه شاش در اومدیم، اینی کج کول شدن اینا. این به درد نمو، اونقا به دردم نمخوره چه فایده، چه ارزشی داره؟ نه واقعا ام نقش بدن یه حامد بیداد و گلزار اینا همش میکنم تو جیب، من تا کسی نیست، اسپانسر میخواد، پول میخواد، هش پول در به یه جایی میرسه، ماش بدبختیم، فقیر و چهاره هستیم، ایش که نگاه همونم نمیکنم. تو بودی در کمین آری، تو بودی نگارم که دلم با غمزه جان آرو بودی، رو بودی نگارم تو بودی در کمین آری، تو بودی. بدن ریز این همه زخمه، زخم‌ها چجوری این همه زخم یه نفر میتونه خورده باشه؟ زخم‌ها نگاه جوری، بعضی موقعا که جهر میشه، الان سرم کچل باشه، یعنی دیگه شخ میزدن پر از زخمه تو کلم. جهر که میشه برای که طرف مقابل تو بخواه به ترسونه، یا باید خودزنی کن تو سر ادی، اول باید بسن تسبیخان تو خونی بشه و طرف به ترسه. یا حال زخم میزدیم یا میخوردیم. چی ببینی؟ چرا میشه؟ این هم بدن بی صاحب شده ما. چهار نفر مشتری کنیش اومدن اینجا فرزون لگن میزنن،
من اومدم بهشون بگم یه طور باشون با هم دیگه صحبت کنیم که مناسبه سلاسه ما این چیزا باشه همین برای خودتون میتونین همه رقم بهشون حرف بزنیم. سینما راش کجا هست؟ کدوم بر بابا بریم؟ نه جدی نه با ما هم تو خونه همون سینمای خانواده داریم. خودمون سینما هست باید ما فیلمی نگه فیلم کنم همه بابا بیان نگه ما کنم تو میبینیم بریم نگه چی کنیم وال چقدر درست کنیم؟ من وال بخواستم پنجم هم بگیرم بابا تو تو چهار هم بست اسم خود بلد داشت بینیز بسته چهار هم شما اول راهنمای دایی شما؟ فکر کنم تو سوم بول شصوی دیمش بچه ریش موده؟ نه با ما حرمت احترام محرم نمیزنیم خاطر محرم؟ آه چرا به خاطر محرم ریشتون نمیزنیم؟ روزه داریم تو محرم اتنجه بزنه بریم تیغ بکشون گناه کنیم نه با روزه دیگه هم کاکا میگیرنمون دایی اینجا کاکا نمیتونیم اینجور بگردیم گیر میدن چجور بگردیم؟ نمیشه باریش بگرد، نمیشه با تیپ بجور که دوست داریم بگردیم تو محرم میذارن؟ تو محرم های دیگه آزاد نه کار به موتورمون دارن، نه کار به چیزمون دارن، نه به کار به خلوی گشتنمون دارن، هیچ ندارن ما رفیقیم، هر جور یکی اون بگرد و بابا من باید مثل ما بشه بعد اگه اصلا اون رفیق دعواشه، شما هم دعواه دیگه ما هم هستیم کلوپی پایه که من دای زخمانه رو باید نفر بعدی هم بخوره ای چپه هم اندازه رو کولش ای کاره قدی هم میذاره کرقدش بلا نسبت خودمون مشتی ها بابا جو کاکا فرق دارن دایی او که کار که با ما میگیم بچه موچه ها بلند میشن میان اونجا وقتی که بین طلبته جر رو میفت شما دوام بس میکنید نمی کنید؟ نه حدی که بشه زیرشی میکشیم تو شبای محرم؟ آه به هیچ عنوان چون حقیقتا دیهش نداریم دو برابر بدیم یه زخمی هم که بخوره میده او 40 میلیون میشه 80 میلیون بس چرا چاقو میذاری کنار جیبت به همی داری میری تو خیابون چبای محرم وقتی تو بلند شدی اومد رو من دستگیر کار من بایستم تو سینه دستگاه نگاهت بکنم دیگه بابا بزنه اون موقع فقط انتقام جویی حس انتقام جویی بزنه خب بعد فکر بعدش هم میکنی فکر بعدش دیگه فکر بعدش گیر بودم که دو سال نمیرفتید اون مردونه کارت من بعد میبینم بعد میبینم تو عزیزم نباشه نمیرم بیرون دایی بچه سابقه دار بودن چقدر برای تو محلتون چقدر مهمه تو پرستیژ خودتون مهمه سابقه نگاه برای بعد بچه پرروا خوبه حساب میبرن ای از این ولی برای جامعه ولی برای جامعه او ای برای او بر نکاکو خوب نی حقیقت راستی چند کیلویی؟ همه دارم چطور؟ کلن 71 کیلو 73-74 کیلو به اندازه پرونده آقا فرشید کم داری 4 کیلو دیگه اش کم بود 4 کیلو دیگه جنازه کلوی پرونده آفرشید حالا هر روی میزنید دایی فرار کنیم نمیتونیم بازم گیریم شما میگید 2 سال رفتم زندان اون دو بعد 2 سال که میای بیرون وضعیت روند زندگیتون فرق نمی کنه فکر فرق نمی کنه چون جامعه به دید یه ای عرازل لیگ نگاهت میکنه
تو آدم عقده میکنه، میگی تو موقع حالی تو هستم فلان چیا گیرش نمیه، مثلا قیلون گیرش نمیه، عرق گیرش نمیه، یعنی نماز میخونی درست میشی، ولی تیزی که دوست داری گیرش نمیه، میگی حالی برم بیرون، برم بیرون فلان چیا رو بوسونم، برم بیرون سر کوچه وایسم فلانی رو بزنم، آدم عقده میکنه. او زندان مال مرد دایی، میرم بدون زندان مال مرد. یعنی چی زندان مال مرد؟ مال مرد میتونه اونجا طاقت بیاره. چرا دیگه حالا چراش بمانه آدمو؟ چرا محرم مشروب نمیخوری؟ احترام امام حسین کن. احترام امام حسین. بله. خب بعد این دعوایی که شبای محرم باید باید به احترام امام حسین جواب. اصلا تو من نمیری تعظیم میگی من دیگه گذاشتم کنار. حال کنار برمی دارم. مشکل نداره. دعوا دعوای نکنی که اصلا دیگه نشد شناخته شده اینه. با اینه یعنی با یک تیپ قیافش ای چی چی اصلا مال در جلدگردار باید جهر کنید. فقط جهر. دعوا جهر. زیر بار نرو، نبا زیر بار حرف زورم بریم. ده ها وقت پاش میافته برای ما هم از تفریه امار بشیم به جهر نکنم. فکر کنم داری علکی میگی، واقعا و تفریه علکی میگی. شما میتونی تشریف ده همه از این پشت همه بره پایین تعلکیش نشونت بدن. شما این خود هم خیلی کم زیاد بکنی همه الان هم آنه نشونت بدن. میخوای تفریه نشونت بدم؟ آفی شرمنده، دو تا سوال بیشتر گفتیم بپرسم و در رم برم. خب حالا یه ذره زیاد وار جا زیاد میشه. خب تمومه به ساعت بیانیم بذاریم زن صحبت کنیم. چرا میگی نه؟ بی خیالش جون مادر هست به نظر من زیادی هم صحبت که دیگه بخوام زیاد ترش بکنم یه خوره لحظه ها برام درسم در سرم بشه شب هم نهیت به نظرت کی میاد دختر شده ما؟ چرا نمیده دختر؟ به نظرت کی میاد بده؟ خود بچه خودت یه مجردی الان ها میدونم از سن سالت معلومه دختر داری میده به من؟ نمیدی؟ چرا نه؟ چه کار ندارم؟ سابق دار هستم، خدمت دارزم، کف درواز هستم، سرکوچه وایبوس هستم. هم تحقیق اولی که اومدی سرکوچه و ننی از خردیده دلیا آدم بروش و حلو بابا بچه ونک هم اینجا بدونم من اسم ما میشد. چرا نداره؟ شرایط محیط هم میاد. چجوریه شرایط محیط؟ شرایط محیط جوری که هر کسی هر جای زندگی میکنه آقا اگه نظری میخوری دو تا گله وقتی میذاری بغل دست هم دیگه شاید مثل هم دیگه نشن رنگش مثل، ولی بو هم دیگه رو میگیرن. بو هم اگه اینجا به دنیا میاد مثل ما میشد، ما هم اگه اونجا مثل همونا. شرایط محیط جوریه که هر کسی هر جای زندگی بکنه شاید اونجوری نشه مثل بقیه نشه، ولی خلق و خو و رنگ اونا رو میگیره. بریکن درست. پنج سال دیگه؟ این بونو رو بکنم بریزمش پایین، این دیوارا رو بکشم بالا راحت دویل آجر نمی خوشگل خوشگل. او یه دست مهمونی یه دست بلاکی اصلا یه حالی میده. ای حالی میده. این قضا خوبه. چیه؟ کفترواز نیستی؟ آخی الکی عمرت تلف کردی. از عمرت باز. از عمرت همه عمرت. یعنی تو فرش برای 5 سال دیگه کفترات رو می‌خوای افزایش بدی؟ ها نمیدم. جوجه‌گیری یک اتاقی سیش بسازم یک. اوه. جونم. بعد 5 سال دیگه والله روانی که خودم میبینم شما تشریف میارید دار رحمه قطمه قطعه گمناما چون کسی هم فکر نکنم تو ماه بهش نزدم حالی یا کشتم یا کشتنم تو هم باشیم دهیت 5 سالی معلوم نی دهی محرم میشیم یه مسلمونه یه آدمی که تا حالا هیچ کار خلافی انجام نداده هیچ کاری ها همون روزو خوب میشیم دهی هم روزو مباید تره یه روز که نیست ده روز همون ده روز منظورم که ده روز که سوال پیچم نکم آدم کل خرابی اما سوال پیچ میکنه حرف که میزنم رو حرفم حرف رو نمیدم حالا رو سکم میخواب حالی بیارم یه تمومه بول نبیا داره زنگ میزنه بهش عشقش الان اینجوره حل کنه میتونه بوتونه میتونه به سلامه خوش گله آم برزاده لازم های که سلیم درده از که مزاهم تونه
مزاحمی خیلی هم مزاحمه، خیلی هم مزاحمه. یواش یواش دارم مروتی میکنم. جان من سندری دل به تو دادم. کارت انجام بده. یه حرف خودم بزنید. انجام بده آقای قدرتی. بیا. دقیقه. زامن کس نشد. آقا خواهش کنم به کارت برس. به کارت برس برنامه. من که برنامه علکی نیست که. نه عزیزم. هر که زحمت کشید. هر که آقا آقای تجاری. شما راضی هست بگیم شون بیبخونه. آقای نردان شما هست. نه شما راضی هست که من تمنی عمرت تمنی کردی. آقا اجازه شما میدی بهشون بخونه؟ نه آقا شما میدی، شما میدی به اسقرگاه، شما آقا شما خودتون میدی به اسقرگاه. این حرف کدومه؟ آقا یه دفعه که شرمنده شد، یه دفعه که ازینش شد، تنبیه باقی خودش درست بکنه. آم بیزلی این اومدن خدا چی زشتمون نکن. چیکار باید داریم؟ زشت ای دارین دو دقیقه بخون کم زیادمون نکن. آقا شجاع شما یه زبون نمیذارید نقشی هست؟ والا من زبون زیاد باشتم ولی خب آقا از قرار آقا آی سبدا آی فند آجی دیدبان که خوندی دیگه یه لباس عدلت عوض کن یا عدید بگی دیدبان ما چی؟ من لابلوی اولی دومی داری اصلا نجدم شجاع ای خواهش از ازت نمیخوام از قرگار بیاد به دهت کارم نمیخوره اگه من ازش قول بگیرم نه هیچ کس هیچ کس حالا قولی نداده حالا قولش خیلی داده من فکر کنم این یک سالی که سر تمرین نیامده کنار گرفته رفیقای ناباب تو پرش خوردن و اونا دیگه اقدر وقتشو پر کردن که نذاشتن دیگه به وقت امام حسینش برسه. خیلی معذرت میخوام، میگن یه بز گل گله رو گرم میکنه. شما در نظر بگیرید مثلا این آقا با این حالتی که داره، با این گرفتاری که بیاد داخل یه مشت بچه جوونی که زمینه همه چی هم دارن. جوونایی که شما میبینین جوونایی هستن که 18 سال، 20 سال، 19 سال، 15 سال، 16 سال اینا میتونن به قول معروف برن سر کوچه ها تو خیابونا این برابر دنبال هزار خلافای دیگه، ولی تو همین دانشو هست، ایشون دانشو هستش، اوشون دانشو هستش، یکیش بیرون هست دانشو هستش، معسل درس خونده و با ادب، یعنی خواستن توانستنه. به خدا کافی یه تکونی به خودش بده. چرا باید جلوی همین بچه ها چی بشه؟ ارزش نداره دنیا. به قرآن ارزش چند روز گفتن یه تمرین بهش گفت تو هر خبر نگفتم گفت من جاست بی تمرین که خاگی سمن یعنی به نخ من نگفت به سه بار نقش داری من لشکر سیالش کردم چی من نقش لشکر سیالش کردم رئیس سیالش راست حاجی عزیز من رو حرفم هستم ارانه اصلا بیزنش به هم تو که خوبه از بزرگترش هم نمیتونی کارا بکنی بود بچه اینم بودو لا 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 اصلا ماره ایدم خوبه تو کنه لا شرف شهیدون
متری دارم میام ساعت جات تو 20 متری هم دارم میام ولی تمام شد دارم میام خدا خدا حافظ گو نخور نه نه قش ایلات که بیا باور نمیکنی لا مبل شاید الان نمیری شاید چرا بله الان ها بله مثلا الان اونجا دعواشه که چاقو اینا نمیبردین امروز چرا امرا ما هست امرا اینا مسلح ساتوره ای ما اصلا کجا بودیم دیگه آشپزونه هرچی اینا رو باز گرفتیم ملت اینا رو باز گرفتیم ملت قبلی که جا کردیم تو نزار قبلی جا گرفتیم بعد شما مثلا واقعا دعواشه نمیگید مثلا یه یه اتفاق بزنیم یه اتفاق به یکی یه عمرت بخشید دیگه اگه اونجا به جون دل میریم جرم کنه اگر هم زنیم فراری میشیم اگر آشنا باشیم از شهر شیراز کم... میریم اگر هم خوردیم که دیگه اگر آشنا باشن کمتر میزنیم تو بهش رضایت بگیر اگر غریب باشن دل روده شد رو جور میکنیم غریب باشه بدتره؟ غریب باشه صد درصد این نمیشناسد نمیدونی کی از میچپون تو دل نندش با چپی میریم رای جوریا بعد به نظرتون امام حسین مثلا شما بیان عزاداری امام حسین یا بیان مثلا دور همدیگه باشین بگین بخندین یا دعواشو دعوا کنین کدوم شما کدومش تو اولویت امام حسین تو دل آدمه ولی خیلی ها موقع محرم میشه عشق جر و عشق قنبازی و ولوی و تیزی و اینا بیشتر رو سرشون میزنه تو امام حسین توضیح بده یعنی چی میگی
ولی بیشتر عشق و بازی دوست دارن جهر کنن، چند تا مطاری میشن هر شب شاه چراغ یا حالی ای بری او بری، مثلا هر شب نگاهشون کنه جهر میکنن. خب تو خودت به عنوان یکی از اون جوانایی که میگی بیشتر میشه، به نظر چرا بیشتر میشه؟ تو جو رو تاثیر میذاره یا اینکه خودت دوست داری؟ جو یکی این ارسی هم نباشه، یکی این قبل محرم یه این اخموی صورتش نمیذارم، تو یه این قبل محرم ریش میذاره، بیران کمل میخره، لباس خلوی میخره، تیز میذاره کر قدش گیر به اون میده چپ میگه حلمو خرابه. معلومه یک مین ارسی ها، یک مین جهر تو خونشه، ولی یک مثل من مثلا جهر تو خونم نبودی محلو جهر منکر ولو شدی محلو نگه هر کی هم از ساعت رفته 18 سالمه 15 زخم تو بدنه. سال یکی خوردی؟ سال یکی شادم بیشتر. از مردن میترسید؟ نه خوردم برای ناموس شدم، نه این رگو برای ناموس شدم. بچه واقعا این که شما مثلا الان چاقو گذاشتین اومدین تو جیبتون بگید مثلا شاید یه موقعی دعواشه، از این نمیترسید که شاید یه های اتفاقی بزنین به یکی ناخواسته بعد کل عمرتون بیفتید پشت زندان، پشت میلای زندان، یا ای که اعدامتون کنه؟ از این تو ذهنتون نمیاد که اینا رو نذارین تو جیبتون؟ دیگه آدم تو شعور که میره جهر میشه دیگه، تو شعور هم که بره بتره دیگه، کسی فکری اون آقا سرش نمیزنه که نزنم نچپونم فلان کنم بیسار کنم بزنم یه برش بو برش، شور میره آدم میگه نمیفهم دست خودش نیه دردی الوده بابا رفت کفت هست اثر جه کردن هم همش پشت هست من میمونی همش زخم یه جوریه زخم نه یه هم میگه علیوه دوبه دیمه کنم جهرکانی نمیده کجا خوبه؟ لپو لپو نگاه بکن اینجا با با برای سمان بگیم نه من اینجا با نه صورت چی بگیری؟ نه نکه موهاش بگیری جر گردنش میگیری جوری هم زن صورت باشه، بعد حلقه دار هم که همینجوری میندازن گردنش بندازن دیگه حقه مال همه نباشه کفره چی؟ حلقه مال قنپوزه هست، کسی که دست میکنه به تیزی زندان عبادتگاه مردان هست، دارم حرف برم عبادتگاه مردان هست بله زندان زندان سخن سیاسی ممنون سخن سیاسی ممنون ادعا دیگه نی خدایا ما گی بخوریم دیگه جر کنیم نگاه طالب بودینم بعد خوامت خوام پیت کردیم بگوت واقعا ما بیان میگیریم نگاه نگاه چیش واقعا چیش چیش او رو برش میبریم ای محمد بسر ما هم میزنیم شما دیه بریم یه آنگ رب بیان برامون خوندن بس بیزنم بشه شبایی آسمان برای قنبوزا سن زدم شبایی توسو آنه نه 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 محرم و نبای آشون راستی نزدم تو شبای تاسون آبا شروع میکنیم از چاروی زن مدن سیسی پاسون برا مرد و زن سلایه درتی باشن همین آجون ایزن حکا کالن نیگم سب بده سخت صورت هیکلی موتیز و بچه خوشکل نیدست کنه تو پیریز با میبوشم پیرن کمل کفش خرگوشی جوجه قوم پازاشم دارن ترشی ابرو پاچه بازی ریش کل قندی شلوار ساسون داشیش تیپ پلنگی همه شیعن نیستن کلیمی دیگه نمیزنن تیپ بوی قدیمی موتور سیدی و اگزوز گذرنو ولی روندنش لازمی یکمک جنو کورس و لایکشی از سر افتاشونه این بزرگی افتخارشون دهه محرم که شروع میشه تو شهرمون اشغالاتی زیاد میشه همون خودم استوم خواهمو الان میگم به هوا عزاداری از خونه میزنی بیرون ولی ویراجه چرخ تو خیابون جویه بستیم رو صورتامون برا زورگیری و دوزنیامون اگر که هم بحثمون بشه مراسم زخزنیمون شروع میشه همه رو میکنیم سمت حیقتا برا دم گرفتن و دروندن چشم رو بازیا این شوا آمو جمعشونم جمع خواست خلویا خدا شد نیستم استک دوایا شیراز میگن ناز واسه افته و جنگه شهر اون سکزت شده و قابون جنگه لا اله الا الله محمد رسول الله لا اله الا الله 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 الله
کنیم بریم از سید کمال هم فیلم بگیریم. او هم بچهش تو هم مهاجره محرم قد کرده. الو سلام سید، نوکرم اسقرم، نوکرم میگم. سید میخوام در باره امید ها بیام یه خورده فیلم بگیریم، اجازه میدیم بیار؟ ای چند تا بچه ها آشنا هستن، اصلا از صورتت نمیگیریم، فقط صدات میگیریم. واو خیالت راحت، میگم من خودم پیچ هستم، من چی میترسم؟ من بهت گفتم صد که منم گفتم من میام تو سایی از بازم دارده. وقتی بهم گفتی بازم رفتی بازم اگشتی درسته؟ وقتی گفتم من دوستان میام دارم میخوام بگم یالو بفهمن تو صد که من دعوت شد کنم تو اجازه منم یه اجازه اینجا ما درور باز خونه خود اینجا خونه من کنی خونه اوها نگاه من سه دوری گشتم قشنگ نزگاه 60 سال هم میگم اونام 57 سال هم نزدیک به 60 سال سه دوره رو گشتم. دوره اول معتادی بود و بدبختی بود اینا. دوره دوم خب برادرم از دست دادم، اگه که مثلا مردم از دوره اول برم دوره دوم خوب بشن من نتونستم، چون که دوت برادر شهید دادم، یک تصادف که یک کشتن تو نمره سه همون کشتن، نمیدونم اطلاع داری یا نه خب برای تون نگودم داغی دوتر تو اومدم رد کنم، الان دوره سوم اومد. خب فقط کاری که تنستم کنم کامل کردم، خودم خالص کردم هیچ. 25 برج یک پارسال، خودش هم 19 سالشه. خونه برادرم بودم، باباش اومد صدام زد که امید دعواش شده بی خونه. وقتی اومدم خونه سر کوچه دیدم چند نفر جمع شدن و چه میدونم شلوغ و اینا، گفتن امید دعوا کرده. بعد رفیقش اومد میثم گفت که نه امید، فرهاد اومده در خونه مثل که دوت شیشه نوشابه تو دستش بوده صدای امید میزده، امید اومد در خونه و فلان اینا، دعواشون شده چاقو کشی شده. گفتم بابا نگاه چاقو کجای زدی؟ گفت یه زخم زدم رفته تو بار تو. گفتم خب اومدم تو. گفتم نه حالش خیلی بده. گفتم چته؟ گفت سرم گیره. گفتم چرا؟ گفت با شیشه زدن اینجا اومده فرار کنه رفتش باز برگشته. گفت بابا دوت شیشه زد اینجا. گفت دومی بود که من چاقو دادم کج برسن اصلا حالیش نشده بود. سر چاقو نداشت، یعنی امید به هر چه دروغ بگه به من دروغ نمیگه. از اون زمین مال پسر بوده افتیده. اصلا خودم عصبی شدم، باباش عصبی شده. زمانی که امید میخواست بره بیرون خیلی ناراحت میشدم، گفتم خدایا ما محرم نیم که امیدی شبها نره بیرون. اینقدر سخت بودم، اینقدر برام مثلا بچم چی داشت، میگفتم خدایا ما محرم نیم که امید بره بیرون. بعضی هم گفتن چرا، گفتم نه میترسم اگه امید بره بیرون یه موقع به کس دعوا نکنه، یه کاری نکنه، یه جوری نشه. از آده دو ساعته خب نیم ساعت مثلا من بچه خودم کنترل میکردم، نیم ساعت طولش میدادم دست و دست میکردم که این دورتر داره یه ساعت نیم، مثلا اگه دو ساعت داره از آدمه یه ساعت نیم بکنه. چرا؟ چرا بچه من بیشتر از همه نره؟ چرا بچه من بیشتر از همه نره زیر علومن؟ میدونستم که این بالاخره چطور یکی یه پلی بهش میکنه. بچه ها خیلی رو راست بود، به خاطر رو راستیش هم بهش پدی میکردم، هم رو راست بود هم بچه های درستی بود. از هر لحاظ من پدری نیستم که تعریف بچه هم کنم، ولی امید از هر لحاظ قبول داشتم. ولی رفیقای مثلا ناهلا یه مقید مثلا سلام علیکش میگه ایدگی نمتنسن بگه رفیقام نه خودم نه بیرم جمع میشن، میخواد مثلا جمع میشن یه داشتانش میشن اخلاق امید درست کنم. اشکی دلش نمیخوادم چه اتفاقی بیافته، اشکی دلش نمیخوادم، هم امید هم مسلم هم صد تای دیگه از این جوونا. خب دیگه جوونن کلشون داغه، حالیشون نیست، این اتفاق میافته. میگه کشنده را باید کشت گر همه اولاد رسول باشن. خب حضرت رسول پیغمبر با گفته ببخشیدن اونا هفش علا در باره بخش هم صحبت گفته ببخشت، خدا ببخشته. از پدر مادرهای شاکی ها از همه تقاضا داریم، ما خواهش میکنیم، ما خاک پاشونیم، بچه های اونا مثل بچه های ما عزیز بودن و محترم و همه دنیا هم که بهشون بدن جای بچه هاشون براشون پر نمیکنه، فقط خواهشی که داریم ازشون ببخشن تا خدا ببخشتشون. بیا آره خوب آدم بیا بده. شبای ما محرم میشه. کدومشه؟ وسطی؟ وسطیه. این باز یکی از عکسش. بودو
خدا بیامرزت. آمین. هی روزیگاه خدا وکیل تو این کلن ها، یعنی تو این 60 متر 70 متر شاید بیشتر از 18-19 تا این رفیقه همشون مردن، یکیش با جهر، یکیش همشون درگیری، یعنی یکیشون نشده به خان بدبخت ها با من اگه طبیعی ها بیمیرن. من گاهی وقت دادم آگه فکر روی میکنه یه چیه میاد سر زینی بابا خودمونم کلمون بو میده، کلمونم یه خوردی ها نمیتونیم مثل آدم زندگی کنیم. والا به خدا نمیده مثل بروز بود روبون نشسته بودیم میشه رک رفیقا مثل اینا رو میبینم میگم نگاه بکن، یعنی هنوز یه حس یه شعوری دارن، هنوز دیگر آ بریم فلان کار بکنیم، بریم باز فلان دو جهر بکنیم. بسته من الان با خیلی قبطر از اینا مثل اینا زیر خاک باشم به خدا، دنیا و عرضش نده. تو خودت الان وقتی ما تو خونتون بودیم خودت میگفتی ما 70-80 تا رفیق شدیم ریختیم نمیدونم کلتوف ملتوف درست کردیم فلان گرسیم، الان چی شده یه هایی به این نتیجه رسی که گالری کار اشتباه میکنی؟ گاه وقت ادم دست خودش نی واقعا من شاید الان دارم یه حرف رو میزنم و 5 دقیقه دیگه خودم خبر ندارم، یه دقیقه میرم پیش یه آدمی پیش رکی رفقا هم این فلاندی جرومه ایده، اصلا یادم میره همچی صحنه یا همچی برنامه یا همچی حرفو داشتم میره، اصلا اینگه یادم میره دست خودم نی کلم باد در یه دم میده من میرم نمیدونم والی چی بیم اصلا خواهی زندگی دیگه خسته شدیم. اصلا به نظرت آینده رضا پسرت چطوری میشه؟ چطور دوست داری بشه؟ من دوست دارم به یه جایی برسه مثل ما بدبخت خدا زده نشه، ولی خب فکر میکنم با نداشتن با توی محیط و زندگی کردن فکر نمیکنم دیگه الان بهتر از من بتونه بشه، سعیم میکنم که خیلی بهتر بشه، ولی محیطون بده، نداری بده، بدبختی بده. این چی قا وقتی بچه بود بدبخت در می بابا یه ماشین شارژی خدا شادم موقع 1 سال اومدم هر روز به این میگه تو خیابون که میبینی میذاره دنبالی ماشین شارژی ها که بچه ها سوار شنه میگه بابا برو اجازه بگی بگه یه دقیقه من سوارم میکنم، یه آقا میکشم میگه چرا آدم نداشته باشه، چرا صاحب درست نداشته باشه بخواد یه آقا بکشه، یعنی عشق شدی چند جوجه ای که الان داره بری جوجه بازی بکنه. ماشین شارژی شده اینا خودت هم بد باهاش صحبت میکنی، مثلا صبح چند بار هی اومد باهات حرف بزنه بد باهاش حرف میزدی؟ میدونی دست یه جوری بار اومدم، یعنی هرچی میخوام باشم اصلا فکرم عاطفه پدری ندارم که میر و محبت داشته باشه، دست خودم خشنم نه یه جور بمتا شده، حالا من خوب سمش کتک میخوردم. خب حالا باید بچه تو هم کتک بزنی؟ نه باید کتک بزنم، اصلا رویم نمیکشه اعصابم نمیکشه که بخوام خوب باش برخورد کنم، من دوست دارم، من دلم نمیخوام به یه جوی برسی یه کاری بشه. دست کار هم بزنم من دست کار هم بزنم.
قاتل بچه من بود. دیگه ما بزنه اون موقع فقط انتقام جویی، حس انتقام جویی.